الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستای عزیز، خوش آمدین به درس نهم سلسله آموزش های C++ به لسان دری. در این ویدیو ما در رابطه به سویچ استیتمنت گپ میزنیم که بعد از جملات شرطی if دیگر درس ما است که به نام سویچ. اینجا گفته use the switch statement to select one of many code block to be executed. Each value is called case. گفته که یعنی اگر میخواین که از جمله شرطایی که داده شده فقط یک شرط بر شما قابل اجرا باشه، بعد شما از سویچ استیتمنت استفاده کنین. ایده بیشتر ما در پرکتیس خود میفهمیم. پروگرامینگ که است فقط در پرکتیس و عملا خوب درست فهمیده میشه. یعنی با آسانی براتون بگیم ای هم مانند if else کار میکنه، ولیکن شباهت به او داره. ایتون مکملا مانند او نیست. یک کم بعضی کیورد های جدید دی است و اینجا گفته each value is called case و هر شرط که ما دی میبندیم او چی میگه؟ او کیس میگه. این طریقه سنتکسش است، یعنی طریقه نوشتارش است که ما سویچ نشته میکنیم. بعد اکسپریشن چی است دوستای عزیز؟ در اسلاید دیگه میدیم که وقت اگر ما میخوایم که یک سویچ چه فعال بسازیم، بعد چند قوانین داره که ما باید مد نظر گرفته و مطابق با زنمو ما کار کنیم. مثلا گفته the expression used in a switch statement must be an integral or enumerated type. چی مانا؟ میریم ما برنامه دیو باز میکنیم. if چه قسم بود دوستای عزیز؟ خصوصا else if نه else if قسم بود که مثلا میگفتیم که a is equal to the درست است integer و b را میگفتیم equal to 20 و اگر توسط f را ما معلوم میکردیم چه قسم میگفتیم اگر a بزرگتر از b است، بعد چی که بر ما در بین ازی چیزی کودی که هست او را بر ما چی کن نمایش بده. اینمی بینه که در این نشته است ایره اکسپریشن میگه. در سویچ که هست ما این اکسپریشن نمی داشته باشیم. در بین ازی سویچ که هست اینی اکسپریشن اینی نباشه که قسمی که در اف هست. باید چی باشه؟ یک integral number و یا هم enumerated. اول سر integral کال میکنیم. integral چی را میگه دوستای عزیز؟ اعداد تام میگه. حتی اعداد اشاریه دار هم نه، فقط اعداد تام باید باشه. ما اینجا میگیرم integer a is equal to 70 درست است. اینجا میرم پاک کنم، ما میگیریم سویچ میگیرم چی را؟ a را. اینال بین ازی ما کیس ها جور میکنیم. چه قسم کیس؟ مثلا کیس 60 اگر 60 بود درست است نه؟ سی اوت که بر ما a is equal to a و یک نیو لاین درست است و پایین هم بریک. ایره هم براتون میفهمانم که چی مانا داره. بعد میریم کیس 70 خودش سی اوت که برای ما چی a is equal to امو a هر چیزی که هست درست است و بعد هم یک بریک و هم کیس 90 مثلا میگیریم و دی سی اوت که برای ما بگو a is equal to بعدا a و اینی را هم قسم میگیریم که از یوزر اینپوت بگیریم. توسط راستن از توسط CN اینپوت میگیریم، یعنی وقتی پروگرام ران میشه فقط از پیش ما نمبر میخواه. اگر میخواین که کمک طولانی کش شود مثلا اینجا اکسی اوت هم بدن بگوید که enter a value درست است. enter a value to test درست است و اینجا هم سیمی کالم. اینالی را ما باید ران کنیم یعنی پروگرام ران شد. اینا پیش ما value میخواه. مثلا من اگر 60 بزنم میگه a is equal to 60. ببینید پس میره رن میکنم. وقتی من مثال 70 میزنم چی میگه؟ a is equal to 70. این خب فقط یک مثال است. با شما میتونین که از بجای این اوتپوت یک چیز دیگر مثال هم درش نمایش بدین که او باز پرکتیس خودتان است که باید چه رقم کنین. خوش شد دوستای عزیز. حالا آیا ما دیگه چیز ایجا استفاده کردن میتونیم؟ آیا ما گفته میتونیم که a بزرگتر از 20 باشه باز ایرو نشان بده؟ نخیر نه، ایرو گفته نمیتونیم. فقط اینتیجر نمبر باشه و یا هم کرکتر باشه، به شرطی که باز دیتا تایپ اینمی a را که دیجا ما قبلا ذکر کردیم ای باید چی باشه؟ کرکتر باشه. ای را کرکتر گرفتیم و مثال ایجا ما a دادم درست است. ایرم مثلا b دادم و ایرم مثلا c دادم درست است. کرکتر که است با یک کوتیشن و A. مثلا اگر A بود بگو که مثال اپریل مثال است. اگر B بود مثال بگو که
بنگال مثال و اگر سی بود بگو مثال کانادا. درست است؟ و اینی قسمت ها رو هم پاک میکنم. یک وقت رالی نمبر ما اینی میریم enter a value ایجا enter an alphabet میگم alphabet to test. خب اینم تو سی دی تا به زید هر چقدر کرکترها شما اضافه میکنین اضافه میشه. مثلا اگر ای بتون میجه چی میه اپریل میه و اگر بی جه بتون چی میه بنگال میه. میبینین همه مانند شرط ما اگر ایجا ما سی بتون ایجا چی میه کانادا میه، چون دم شرط ما قسم نشته کرده بودیم. یعنی که ایجا ما میتونیم هم اینتیجر نمبر و هم کرکتر تکست نمیتونیم استرینگ ایجا استفاده نمیشه. و دیگه ایجا مثال ما چی بود enumerated بود. enumerated یعنی true false میگه. چه قسم true false؟ بخاطر true false باید دیتا تایپ ما هم true false باشه و چی باشه بولیان باشه. و اینم ای گرفتم. اگر true بود بعد برای ما چی نشان بده؟ نشان بده که true خود true را. و اگر false بود بعد چی را برای ما نشان بده؟ مثلا میجا false میگیرم که خودش هم کیورد است و چی را برای ما نشان بده؟ false. درست است؟ و هم بریک اینا پایین بیا. اینی کیس ضرورت ندارم چون true false فقط دو کیس شده میتونه یا صفر یا یک. اینا لی را ببینیم تست کنیم که چی کار میده. مثلا اگر میشه یک بتون چی میشه true میه. میبینین و اگر میشه زیرو بتون برای چی میگه false میگه. yes enumerated type. بعدش گفته که you can have any number of case statements within a switch and each case is followed by the value. یعنی که یک پروگرام میتونه که دارای چندین کیس باشه. یعنی این کیس هایی که ما جور کردیم ای هر چقدر که زیاد بخوایم زیاد شده میتونه، ولیکن این خو enumerated است true false است این خو نمیشه. ولیکن کیس های دیگه که اگر انتجرال ما داشته باشیم یا الفابتیکال داشته باشیم میتونیم که لاتعداد کیس ها هم به یک پروگرام خود ما وضع کنیم. دیگه گفته ایجا دوستان عزیز the constant expression for case must be the same data type as the variable in the switch and it must be a constant. قسمه که گفتیم با هر نوع دیتا تایپی که ما دیجا بازی میکنیم و یا هم کندیشن های اضافه کرده میریم باید این دیتا تایپ ازی هم نوع باشه. اگر تی زدم true بیه، اگر اف زدم false بیه. درست است؟ و این هم باید چی باشه کرکتر باشه چارکتر. درست است نه؟ و هم این رو رن میکنیم و میبینیم اگر من تی بزنم این true میه و اگر بعضی رو رن کنم و ما اف بزنم این false میه چون که ما ایره same data type کردیم. بعد گفته when the variable being switched on is equal to case. مثلا چی؟ گفته که میت شد چی میشه پروگرام داخل از بلاک میشه و میبینه چیز کودایی که دی باشه او را اکزیکیوت میکنه تا به کلمه بریک. تا بریک رسید استاپ میشه. این حالا میم دوستان عزیز بریک کار میکنیم. جی کسی دایل کرد چی کنه جه بیه جنوری اف چی بیه فبروری. درست است؟ و اینجا این باید کیس های مزاد شود. کیس چی؟ کیس جنوری فبروری مارچ. درست است؟ اگر کسی ام دایل کرد چی کنه سیاوت کو برش مارچ. خب حالا اگر ما ایره رن کنیم مثلا اگر من جنوری بزنم جی برای من جنوری نشان داد. اوکی مثلا اینمی بریک ها اگر نباشه مثلا من ایره میگیرم کامنت میکنم ایره هم کامنت کارش چی است پروگرام از رد میشه و ایره اجرا نمیکنه. مثلا این حالا من اگر جی رو بزنم میبینین جنوری فبروری مارچ اپریل کلش ای اندل هم برمورد بخاطر که چی ای اندل آخری هم درش آمده بود. مثلا ما اگر رن کنیم این حال اگر ما اینجا اف بزنم فبروری مارچ اپریل کلش هم رایش آورد. کار بریکی نمی از وقتی که اگر کیس اجرا میشه وقتی اجرا میشه دیگه داخل وقتی یک کیس قبول میشه
پروگرام داخل از این کد میشه و چیزی که از دو پرینت میکنه تا به کلمه بریک. وقتی به بریک رسید کارش نمیست که یعنی استاپ و دیگه پیش نره. از اون خاطر اینا ما بریک دادیم. ما میره ران میکنم. اگر من جنوری نشته کنم فقط اونم جنوری رو بر من آوتپوت میده. دیگه دوستای عزیز داریم یک کلمه دیگه به نام دیفالت کیورد. دیفالت کیورد چی میگه؟ دیفالت کیورد همانند else در سویچ استیتمنت کار میده. دیفالت کیورد از همه در آخر نشته میشه. چه گفته؟ دیفالت کیورد specifies some code to run if there is no case match and used as the last statement and does not need a break. دیفالت کی مشخص کننده بعضی از کودهای می باشه که اگر هیچ کیس مچ نشد باید چی شود؟ اونمو کود ران شود. مثلا چی در این پروگرام خود ما یک دیفالت کیورد اضافه میکنیم. ما میگم دیفالت کیورد ما ای باشه که اگر JFMAE هم نبود باز بگو که چی؟ invalid input که در اونجا شما دیده باشه نه؟ invalid input یعنی که درست نبود و ای قابل و ای هم دی بریک استفاده نمیشه. اینجا گفته ده سلاید گفته and does not need a break و دی که از بریک استفاده نمیشه چون در آخر اجرا میشه و خلاص تمام. این حالا مثلا من یک کیورد رو میزنم که دیگه نباشه. مثلا A بود A از JSF مثلا من H میزنم invalid input. میبینید کار دیفالت که از ای است. در آخر یک مثال دیگه هم کار میکنیم که از طریق سویچ ما چی کارا کردن میتونیم. در این مثال ما یک ساده مثالی است که یک ماشین حساب جور میکنیم که 4 عملیه را بر ما اجرا میکنه از طریق سویچ. فقط یک چند وریبل میگیریم و از طریق سویچ ما چی میکنیم؟ یک ماشین حساب ساده برای خود جور میکنیم. مثلا من میگیرم کاراکتر اپریشن درست از یک متغیر گرفتم و فلات میگیرم num1 and num2 درست و با این یک سی اوت میگیرم نشته میکنم مثلا simple calculator مثلا و یک نیو لاین و پایین از پیش ما چی بخواهی مثلا بخواهی که please choose the operation مثلا چی جمع منفی ضرب و تقسیم درست است نه؟ و از طریق سی را بگیریم در operation ثبت کنیم. خب اینجا از سی اوت از یوزر میخوایم که یک دو نمبر وارد کنه. بگیم please enter two numbers درست است نه؟ و از طریق سی نم یک و نم دوی ثبت شد. خب حالی چی میشه؟ سویچ ما شروع میشه. سویچ ما میگیرم operation درست است و قوس شروع از این جنال میگم کیس اول ما اگر جمع بود بعد تو چی کو سی اوت کو نم یک جمع نم دو مساوی است به نم یک جمع نم دو درست و پایین هم بریک و فقط اینمی کار رو به هر چارش میکنیم. اگر تایپ کنیم بر شما خوب است شما تایپ کنیم به خاطر که پرکتیس تون میشه و ما خوب راه هستیم از او خاطر باید زود کار خلاص کنیم. خب کیس جمع اگر کیس منفی بود مثلا کیس منفی رو زد بعد جمع منفی میگیریم. خب حالا تکمیل شد. اینا رو میریم این رو ران میکنیم که چه قسم کار میده. خیر مثلا میجه اول ضرب درست است نه؟ ضرب مثلا میگم دو ضرب 5 مساوی میشه با ببینید دو ضرب 5 مساوی میشه با 10. یک ماشین حساب ساده
بعد رنش میکنیم، از مثلا جمع کار میگیریم، میگیم که 80 جمع 90 چند میشه. 80 جمع 90 بر ما جوابش کشید، یعنی ماشین حسابه که فقط 4 عملیه را بر ما انجام میده. خب دوستان عزیز، امیدوار هستم که از این سلاید ها یک چیز را یاد گرفته باشین. نگفته نمانه که دوستان عزیز این ویدیوهای مرا لایک و کامنت از یادتان نره و چینل مرا هم سبسکرایب کنیم، با دوستایتان شریک بسازین. انشالله که اگر کدام مشکل بود درس نفهمیدین، فقط ویدیو را یک بار دو بار تکرار کنین، انشالله حتما میفهمین. فقط مثال ها را، پرکتیس ها را، امرای پرکتیس ها را جاری بسازین، استاپ نکنین. پروگرامینگ که از با پرکتیس استاد است، اگر پرکتیس نباشه بعد شما نمیتونین که یک پروگرامر خوب باشین. انشالله تا ویدیوی بعدی شما را به الله پاک و بی نیاز می سپارم. خدایا رو مددگارتان.